اعمال دوباره محدودیت‌های کرونایی در تهران از روز شنبه. وزارت بهداشت ایران اعلام کرد از روز شنبه محدودیت‌های جدیدی مرتبط با کرونا در تهران اعلام خواهد شد. معاون مرکز سلامت محیط و کار وزارت بهداشت خبر داد از روز 28 تیر ماه ادارات دولتی با 2/3 کارکنان خود در محل کار فعالیت می‌کنند و 1/3 دورکارند. محسن فرهادی گفت انجام ورزش‌هایی که دو طرف با یکدیگر در تماس هستند لغو خواهد شد. او در عین حال اعلام کرد ورزش‌های تیمی لیگ برتر برگزار خواهد شد. به گفته فرهادی مراسم اجتماعی، مذهبی، مراسم شبانه روزی، کافه‌ها، باغ وجه و شهربازی، مراکز تفریحی آبی و استخرهای سرپوشیده از روز شنبه در تهران تعطیل هستند. او به مدت زمان این محدودیت‌ها اشاره نکرد. پیش از این اعلام شده بود که دولت محدودیت‌هایی را به مدت 1 هفته برای تهران تعیین کرده است. علیرضا زالی رئیس ستاد ملی مقابله با کرونا در شهر تهران اعلام کرده بود که این محدودیت‌ها کافی نیست. محمود احمدی بیغش نماینده مجلس واگذاری اختیار تام جزایر ایرانی به چین بخشی از قرارداد 25 ساله است. محمود احمدی بیغش نماینده مجلس شورای اسلامی تایید کرد واگذاری اختیار تام جزایر ایران به چین بخشی از قرارداد جامع همکاری 25 ساله ایران و چین است، ولی گفت حرکت مردم و مجلس جلوی آن را گرفته و این اتفاق انشاءالله نخواهد افتاد. این در حالی است که پیشتر محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ایران اخبار منتشر شده درباره وجود واگذاری جزایر ایرانی به چین در قرارداد 25 ساله همکاری ایران و چین را از اساس تکذیب کرده و گفته بود ما نه 1 متر زمین و 25 ساله همکاری ایران و چین را از اساس تکذیب کرده و گفته بود ما نه 1 متر زمین و نه حتی حق بهره برداری انحصاری از یک وجب خاک ایران را به چین و هیچ کشور دیگر نداده و نخواهیم داد. محمود احمدی بیغش نماینده مجلس شورای اسلامی شامگاه 26 تیر ماه در یک برنامه تلویزیونی که از شبکه یک صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شد اخبار منتشر شده درباره طرح واگذاری جزایر ایرانی به چین به عنوان بخشی از قرارداد 25 ساله را تایید کرد و گفت من اعتقاد دارم که واگذاری جزایر در این قرارداد بوده و صحت دارد. احمدی بیغش تاکید کرد در این قرارداد طرح واگذاری جزایر بوده است، اما حرکت مردم و مجلس به نظر من جلوی آن را گرفت. او گفت که واگذاری به معنای دادن اختیار تام جزایر به چین قرارداد 25 ساله وجود دارد و چینی ها در اصل مقرر بود اختیار جزایر را بگیرند، ولی این اتفاق انشاءالله نخواهد افتاد. این عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس شورای اسلامی با بیان اینکه قرارداد همکاری ایران و چین میتواند نکته مثبت داشته باشد و میتواند نکته منفی هم داشته باشد گفت آنچه مسلم است و ما اعتقاد داریم این است که قرارداد باید منافع دو کشور را عادلانه در نظر بگیرد. احمدی بیغش بر لزوم اصلاح قرارداد 25 ساله همکاری ایران و چین تاکید کرد و گفت اگر این قرارداد به شکلی اصلاح شود و در مجلس کار کارشناسی انجام شود و اگر در قرارداد چینی ها عاقلانه رفتار شود و در مجلس مراحلش طی شود و کار کارشناسی خوب انجام شود و منافع مردم ایران هم تامین شود هیچ مانعی ندارد. این عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس شورای اسلامی همچنین به مدت این قرارداد ایراد وارد کرد و گفت من اعتقاد دارم 25 سال برای قراردادها مدت بسیار طولانی است. مدیر کل بحران استانداری خوزستان، ادارات و بانک‌های 22 شهر خوزستان به دلیل گرمای شدید تعطیل اعلام شدند. امید بن عباس مدیر کل بحران استانداری خوزستان اعلام کرد ادارات و بانک‌های خوزستان به دلیل پیشبینی گرمای شدید و دمای 50 درجه مدیریت مصرف برق و جلوگیری از قطع آن و همچنین حفظ سلامت مردم به مدت 3 روز تعطیل اعلام شده است. مدیر کل بحران استانداری خوزستان عصر جمعه گفت با توجه به پیشبینی اداره کل هواشناسی مبنی بر وقوع دمای 50 درجه و بالاتر و پدیده شرجی و با دستور استانداری خوزستان ادارات و بانک‌های 22 شهرستان خوزستان از یکشنبه 29 تا سه‌شنبه 31 تیر ماه تعطیل است.
به گفته بن عباس بر این اساس ادارات و بانک‌های همه شهرستان‌های استان خوزستان بجز اندیکا، مسجد سلیمان، ایزه، باغملک و لالی روز 29، 30 و 31 تیر ماه تعطیل است و ساعات کار ادارات و بانک‌ها در تمام شهرستان‌های خوزستان در روز شنبه 28 تیر و چهارشنبه اول مرداد ماه نیز تا ساعت 12 ظهر است. امید بن عباس همچنین گفت که این تعطیلی با هدف مدیریت مصرف برق و جلوگیری از قطع برق و حفظ سلامت مردم اعلام شده است. به گفته مدیر کل بحران استانداری خوزستان، این تعطیلی شامل مراکز امدادی مانند اورژانس و بیمارستان‌ها نیست و تعطیلی واحدهای تولیدی نیز بنابر نظر مدیرعامل آن واحد است. معاون درمان وزارت بهداشت افزایش ابتلا بیماران جوان و میانسال به کرونا در مازندران نگران کننده است. قاسم جانبابایی معاون درمان وزارت بهداشت گفت سرعت افزایش بستری و مبتلا شدن تعداد بیماران جوان و میانسال در مازندران نگران کننده است. معاون درمان وزارت بهداشت در جریان سفر به استان مازندران ضمن بازدید از بیمارستان‌های بابل گفت که طی هفته‌هایی که گذشت ما یک روند رو به افزایش در میزان تعداد بیماران مبتلا به کرونا در استان مازندران به خصوص در آمل، ساری، بهشهر و بابل داشتیم. جانبابایی افزود هرچه تعداد بیماران مبتلا به کرونا بیشتر شود خطر بستری شدن و خطر مرگ و میر بالا می رود. این در حالی است که در آمارهای استان برخلاف تصور گذشته بیشتر مبتلایان افراد سالمند بودند، اما اکنون بیماران در سن جوانی و میانسال با این بیماری درگیر شدند. این مقام وزارت بهداشت با اشاره به اینکه در بیمارستان‌های بابل علاوه بر بیماران خود این شهر بیماران شهرهای دیگر استان مازندران نیز بستری شدند. گفت که افزایش تعداد بیماران مبتلا به کرونا نشانه ساده انگاری مردم نسبت به این بیماری است و مراسم عروسی، تولد، عزا و مهمانی‌های خانوادگی باعث شده این بیماری سریع منتقل شود. جانبابایی همچنین گفت سالمندان در اوایل این بیماری خیلی مراعات می‌کردند ولی الان خیلی کم توجه شده و خانواده‌ها توجهات کمتری نسبت به این سنین دارند. در حال حاضر اطفال بسیاری با این بیماری درگیر شدند و نشانه کم توجهی و رعایت نکردن نکات بهداشتی از سوی خانواده‌ها است. معاون سازمان هواپیمایی ایران هشدار آژانس ایمنی اروپا تمدید هشدار قبلی است. معاون بین‌المللی سازمان هواپیمایی ایران اعلام کرد هشدار آژانس ایمنی هوانوردی اروپا درباره ناامن بودن آسمان ایران صرفاً تمدید زمان همان هشدار قبلی است. مرتضی دهقان گفت تغییری در هشدار قبلی انجام نشده و صرفاً هشدار قبلی تا تاریخ 16 ژانویه 2021 27 دی ماه 99 تمدید شده است. به گفته دهقان بر اساس این هشدار به شرکت‌های هواپیمایی توصیه می‌شود برای پرواز زیر ارتفاع 25000 پا در فضای ایران بر اساس ارزیابی ریسک خود اقدام کنند. آژانس ایمنی هوانوردی اروپا هشدار داده هواپیماهای مسافربری که از حریم هوایی ایران عبور می‌کنند در معرض این خطرند که پدافند هوایی ایران آنها را اشتباه تشخیص داده و مورد هدف قرار دهد. در همین حال روز پنجشنبه CNN به نقل یک مقام آمریکایی گزارش داد که بنابر اطلاعات موجود ایران در روزهای اخیر برخی از سیستم‌های دفاعی هوایی خود را در سطح بالای هشدار قرار داده است. این اقدام پس از چند انفجار در تأسیسات مهم اتمی ایران انجام شده است. فرمانده نیروی انتظامی خرمشهر وقوع سرقت با لباس نظامی در این شهر را تایید کرد. همت علی ترکانی فرمانده انتظامی خرمشهر اخبار منتشر شده درباره سرقت با لباس نظامی از منزلی در این شهر را تایید کرد. فرمانده انتظامی خرمشهر گفت این سرقت مسلحانه از یک منزل در حوزه کلانتری 13 شهرستان خرمشهر روز جمعه به وقوع پیوست و سارقان در حالی که لباس نظامی به تن داشتند اقدام به سرقت کردند. ترکانی با بیان اینکه این سارقان تحت تعقیب قرار دارند افزود که شناسایی این سارقان در دستور کار نیروی انتظامی خرمشهر قرار گرفته و در کمترین زمان ممکن این سارقان دستگیر خواهند شد. ساعاتی قبل از سخنان فرمانده انتظامی خرمشهر ویدیویی از منزل محل سرقت در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده بود که در آن گفته شده بود سارقان در حالی که لباس نظامی به تن داشتند
وارد این منزل شده و اقدام به سرقت کردند. وزارت صنعت، معدن و تجارت: کمبود ماسک صحت ندارد. 18 میلیون ماسک در انبارها داریم. وزارت صنعت، معدن و تجارت در اطلاعیه‌ای با رد هر گونه کمبود در تولید و تأمین ماسک اعلام کرد همکنون 18 میلیون ماسک در انبارها دپو شده است. در اطلاعیه وزارت صنعت، معدن و تجارت که شامگاه جمعه 27 تیر ماه منتشر شد، هر گونه کمبود ماسک یا ناتوانی این وزارتخانه در تأمین ماسک و اقلام بهداشتی مورد نیاز کادر درمانی و مردم برای مقابله با ویروس کرونا را رد شده است. در این اطلاعیه وزارت صنعت و معدن تجارت اعلام کرد در حال حاضر 18 میلیون ماسک در انبارها وجود دارد و علاوه بر آن ظرفیت تولید روزانه 11 میلیون عدد ماسک در کشور فراهم شده است. وزارت صنعت، معدن و تجارت در اطلاعیه خود عنوان کرد آمادگی دارد تا در هر نقطه‌ای از کشور که وزارت بهداشت، درمان و آموزش پزشکی اعلام کند مقادیر انبوه ماسک را توزیع کند. ما همزمان از هیئت امنای ارضی و سازمان غذا و دارویی وزارت بهداشت خواست تا ضمن تحویل گرفتن 18 میلیون ماسک دپو شده در انبار نسبت به توزیع آن اقدام کرده و نظارت بیشتری بر قیمت و نحوه توزیع ماسک در داروخانه‌ها را داشته باشند. این وزارتخانه همچنین از آماده بودن محموله‌های صادراتی ماسک خبر داد و اعلام کرد محموله‌های صادراتی ماسک منتظر اخذ مجوز از سازمان غذا و دارو هستند. اطلاعیه وزارت صنعت و